آیا به نظر شما افراد فقیر خودشون مقصر فقرشون هستن یا شرایطی که نمیذاره اونا از فقر خارج بشن؟ آیا شما حاضری یه مدتی به عنوان یه بیخانمان زندگی کنید تا بتونید شرایط زندگی اونا رو درک بکنید؟ تو این ویدیو میخوایم کتاب آسوپاس تو پاریس و لندن نوشته ی نویسنده معروف انگلیسی جورج اورول، خالق قلعه حیوانات رو با هم بررسی کنیم. با ما همراه باشید. Down and Out in Paris and London که به فارسی آسوپاس تو پاریس و لندن ترجمه شده، اولین اثر اریک آرتور بلر با نام مستعار جورج اورول، نویسنده معروف انگلیسیه. این کتاب تو سال 1933 چاپ شده و محتواش خاطرات نویسنده از بیخانمانی تو 2 شهر پاریس و لندنه. موضوع کتاب فقر، چهره فقر و تصویر زندگی مردم فقیره و تصور این که فقرا آدم‌های شادی هستن رو به طور کلی از ذهن مخاطب میبره. هدف اورول از نوشتن این کتاب آشنایی طبقات بالایی جامعه با زندگی طبقات فرودست جامعه بود. فایل صوتی این کتاب رو شما میتونید توی کانال تلگرامی نیمکت که لینکش توی توضیحات هست دریافت بکنید. همونطور که توی ویدیوی زندگی نامه اورول گفتیم، با اینکه اورول از یک خانواده اشرافی بود، تمایل به سخت زندگی کردن داشت. واسه همین از همون دوره جوونیش و از 18 سالگیش طوری زندگی کرد که بتونه با طبقه فرودست جامعه آشنایی پیدا بکنه. کار تو شرایط سخت توی هند، کارگری توی پاریس و کارگردان توی مزارع از کارهایی بود که توی این دوره انجام داده بود. اورول که علاقه‌مند به نویسندگی بود، به توصیه یکی از دوستاش به شرق لندن که جایی بود که فقرا و مهاجرا زندگی می‌کردن رفت. اورول اونجا مثل فقرا لباس می‌پوشید، مثل بیخانمانا زندگی می‌کرد، حتی توی گرماخونه‌ها خوابید تا بتونه شرایط زندگی فقرا رو با گوشت و خونش حس بکنه. بعد تو سال 1928 تو 25 سالگی برای خبرنگاری برای مجله مونده به پاریس رفت. اورول تو خیابون رودوپود دفر، محله‌ای که مهاجرات توی زندگی می‌کردن، ساکن شد. تو پاریس همه پولای اورول دزدیده میشه و اورول که قبلا تلاش کرده بود مثل بیخانمانا و فقرا زندگی کنه، الان واقعا توی پاریس بیخانمان و فقیر میشه. دزدی کار یه زنی بوده که سکس ورکر بوده و اورول خونه آورده بودتش، اما توی کتاب آسوپاس تو پاریس و لندن اورول برای اینکه آبروی خانوادگیش حفظ بشه میگه که دزدی کاری آهنگساز ایتالیایی بوده. در هر صورت چه اون زن دزدی رو انجام داده باشه و چه آهنگساز ایتالیایی باعث شدن که اورول طعم واقعی فقر رو بچشه و بذر نوشتن کتاب‌های انتقادی تو نکوهش فقر رو تو ذهنش بکاره. اورول که الان فقیر شده بود، مجبور بود برای گذراندن زندگیش دست به کارهای سطح پایینی مثل جمع‌آوری زباله و ظرفشویی توی رستوران‌ها بزنه. بعد از یه مدتی زندگی تو پاریس با فقر خسته شد و به یکی از دوستاش نامه نوشت و گفت آیا کاری سراغ داره که بتونه بیشتر از 5 ساعت بخوابه و با پاسخ مثبت دوستش مواجه شد و به سمت لندن با پای پیاده به راه افتاد و وقتی که به لندن رسید مستقیم به خونه والدینش توی ساوت وولد رفت و اونجا مشغول به کار شد. اورول تو لندن تصمیم گرفت که کتابی بر اساس تجربیات بیخانمانیش تو 2 شهر پاریس و لندن بنویسه. کتاب برای چند ناشر مثل جاناتان کیپ، تی اس الیوت و فابر فرستاده شد که همگی ردش کردن. علتش همین بود که میگفتن تو این کتاب چهره فقر بیش از حد عریان نشون داده شده و میترسیدن که این کتاب باب میل مردم نباشه. اما در نهایت ویکتور گولانژ، ناشر انگلیسی، قبول کرد که کتاب رو چاپ بکنه. گولانژ اسم اعترافات یک آسوپاس یا Confessions of a Down and Outer رو پیشنهاد داد که اورول از این اسم خوشش نیامد. اورول اسم بانوی فقر یا The Lady Poverty رو که از شعر خانم آلیس کریستیانا گرترود ماینل اقتباس کرده بود و پیشنهاد. اما در نهایت روی اسم آسوپاس تو پاریس و لندن یا Down and Out in Paris and London به توافق رسیدن. همونطور که گفتیم اورول از یک خانواده اصیل با نام اصلی اریک آرتور بلر بود و چاپ این کتاب مسلماً باعث آسیب به آبروی خانوادگی بلر میشد. واسه همین بلر تصمیم گرفت که یه اسم مستعار برای خودش انتخاب بکنه و به پیشنهاد دوستاش اسم جورج اورول رو انتخاب کرد.
جورج اسم یه قدیسه که حامی انگلیس بوده و اورول هم اسم رودخانه‌ای توی شهر سافولک انگلیسه و اینجوری اسم اریک آرتور بلر به جورج اورول تغییر پیدا کرد. کتاب تو 9 ژانویه 1933 منتشر شد و نقدهای بسیار مثبتی رو گرفت و بلافاصله توسط انتشارات هارپر و برادران توی نیویورک چاپ شد. این کتاب اولین بار توسط اکبر تبریزی به اسم آسوپاس‌ها به فارسی برگردونده شد. حالا بعد از توضیحات ابتدایی بریم سراغ بررسی کتاب. فقط یه چیزی بگم که ما کتاب رو اسپویل نمی‌کنیم و فقط نکات اصلی کتاب میگیم. پس با خیال راحت میتونید این ویدیو رو تا انتها ببینید. کتاب درباره تجربیات اورول، اما یه فرق کوچیکی بین زندگی حقیقی اورول و این کتاب وجود داره. اورول تو زندگی واقعیش اول توی لندن زندگی میکرد و خودش به شرق لندن رفت و اونجا خودش رو بی خانمانی و فقر زد تا بتونه با زندگی افراد فقیر آشنا بشه. یعنی موقعی که توی لندن بود واقعا آدم فقیری نبود. بعدش به پاریس رفت و با اتفاقایی که توضیح دادیم اونجا واقعا فقیر شد و بی خانمان شد. و بعد از 2 سال زندگی توی پاریس به لندن برگشت و با ورود به لندن فقرش تموم شد. اما تو کتاب زمانبندی برعکسه، یعنی از پاریس شروع میشه. راوی که هم خود اوروله درباره تجربیاتش از فقر توی پاریس میگه. بعد از یه مدتی زندگی تو فقر تو پاریس خسته میشه، به یکی از دوستاش نامه میزنه و با پاسخ مثبت دوستش به سمت لندن راه میفته و فرق اینجا شروع میشه که توی کتاب موقعی که راوی به لندن میرسه چون دوستش خارج از کشور بوده نمیتونه اون کار رو دریافت کنه و تو لندن هم مدتی با فقر زندگی میکنه. اما اورول تو زندگی واقعیش وقتی به لندن رسید فقرش تموم شد. قسمت دوم این کتاب تجربیات اورول توی لندن تو بازه‌ایه که خودش رو به بیخانمانی زده بوده. فکر کنم تا اینجا متوجه شده باشید که روال کتاب به چه شکله. قسمت اول پاریس. راوی توی پاریس شرح میده که چجوری تبدیل به یه آدم فقیر میشه و اینکه مجبور میشه توی رستوران ها و هتل ها به ظرفشویی بپردازه و به خاطر کار کردن توی این محیط ها با افراد فقیر بیشتری آشنا میشه و زندگی تک تک اونا رو شرح میده. راوی میگه که این افراد فقیر به خاطر کم توان بودن، کم هوش بودن و غیره افراد فقیری نیستن، بلکه اینا تو زندگیشون فقط بدشانسی آوردن و از خیلی از افراد جامعه مثل اساتید دانشگاه، سیاستمدارا و غیره حتی باهوشتر هم هستن. اما فقر باعث شده که اونا اصلا نتونن به جز سیر کردن شکمشون به چیز دیگه ای فکر کنن. افرادی که توانایی‌های بالایی دارن اما گرسنگی تمام انرژی اونا رو برای اینکه بتونن مهارتشون رو برای یک کارفرما پرزنت کنن گرفته و همچنین ساعتهای طولانی کار سخت باعث شده که فرد اصلا نتونه به این فکر کنه که چیکار کنه که از این شرایط بیرون بیاد و زندگیش تبدیل میشه به جنگی فقط برای بقا. نیاز مردم واقعا شناسنامه، چون از زمان 40 سال قبل هیچ کس شناسنامه ندارن. یارانی میگیری؟ نه خیر. چرا؟ چون شناسنامه ندارم. سرخم من برو اونجا مریضو بر خاطر که ما سخونه و امی گرفتاره سخونه. اینجا بیابیم ما موندیم چیکار کنیم؟ من تا اون دادا هستن شما هیچ کدومتون نمیدونید بیاد. موضوع فقر و هرم مازلو تو کتاب آسوپاس تو پاریس و لندن رو ادامه میدیم. آبراهام مازلو میگه که هر انسانی داره یک سری سلسله نیازه که اصلی ترین اونا نیازهای فیزیولوژیک مثل غذا، آب، خواب، هوای سالم و سلامتیه. در صورت برآورده شدن این نیازها نیاز سطح بعدی که امنیت مطرح میشه و متعالی ترین نیاز انسان هم که خودشکوفایی فردیه. پیش نیاز رفتن به بالای هرم اینه که فرد نیازهای پایینی هرم رو نداشته باشه. حالا آدمی که چسبیده کف مثلث مازلو، یعنی توی پایین ترین سطح نیازه، اینقدر فکرش درگیر اینه که چجوری شکمم رو سیر کنم، چه لباسی بتونم بپوشم و شب کجا بخوابم، که اصلا نمیتونه به چیزای دیگه فکر کنه و در واقع فقر واقعا آدم رو احمق میکنه. اگر میخواین درباره فقر و تأثیرش بر عملکرد مغز انسان بهتر بدونید، توصیه میکنم 2 تا ویدیو فقر احمق میکند و نردبان شکسته ما رو حتما ببینید. راوی یه جای هتل مجللی که افراد ثروتمند توش رفت و آمد میکنن و شرح میده و به طرز شگفت آوری
شکاف طبقاتی رو توی ذهن خواننده جا میندازه. دیواری که اون طرفش افراد ثروتمندی نشستن و به راحتی غذا میخورن و اصلا خبر ندارن که برای تهیه این غذا این ور دیوار چه کسایی چه کارهای طاقت فرسایی انجام دادن و جون میکنن. راوی از شرایط کار توی پاریس خسته میشه و نامه به دوستش تو لندن میزنه و ازش میپرسه که آیا کاری سراغ داره که فقط بتونه بیشتر از 5 ساعت بخوابه. و شما تو این جمله میتونید شدت از کار افتادن مغز رو متوجه بشید که فرد اصلا براش مهم نیستش که کار چیه، چقدر حقوق میگیره و به طور کلی شرایط براش مهم نیست و تنها چیزی که براش مهمه برآورده شدن یکی از نیازهای ابتداییش یعنی خوابه. راوی با پاسخ مثبت دوستش پیاده به سمت لندن راه میفته و قسمت دوم کتاب که توی لندن از اینجا شروع میشه. راوی موقعی که به لندن میرسه دوستش خارج از کشور بوده و مجبور میشه با بیخانمانی توی لندن زندگی بکنه تا دوستش از سفر خارج برگرده. شرایط برای فقرا توی لندن خیلی بهتر از پاریس نیست و شرایط زندگی فقرا توی لندن که یکی از ثروتمندترین شهرهای دنیاست نشون داده میشه. شرح زندگی تو گرماخونه ها، پناهگاه‌های ارتش رستگاری، ساعت‌های طولانی پیاده روی کردن از یه گرماخونه به یه گرماخونه دیگه به خاطر قوانین گرماخونه ها و شرح زندگی بیخانمانایی که توی این مسیر میبینه عمده داستان این بخش کتابه. همونطور که گفتیم اورول اسم خانوادگیشو برای اینکه آبروی خانوادگیش حفظ بشه تغییر داده بود و این کار رو برای هتل‌ها و رستوران‌هایی هم که توش کار میکرد انجام داد و اسم از هتل و رستوران توی کتاب آورده نمیشه. اما بعد از مرگش همسرش سونیا به پاریس رفت تا بتونه هتلی که اورول توش تو سال 1929 کار میکرده رو پیدا بکنه و هتل کریلون رو تو پاریس پیدا میکنه. این کتاب بعد از چاپش مثل خیلی از کتابای دیگه نقدای مثبت و منفی رو دریافت کرد. فقط من یه نکته کوچیک بگم که این کتاب بین دوتا جنگ جهانی چاپ شد که تو اون برهه تفکرات چپگرا مثل کمونیسم، مارکسیسم و سوسیالیسم توی کل جهان در حال رشد بود و اورول هم یه نویسنده چپگرا بود و بعد از چاپ این کتاب احزاب چپگرا به شدت از این کتاب حمایت کردن. حتی چپگراهای فرانسوی از این کتاب تقدیر کردن و گفتن این کتاب نشون دهنده وضعیت آشپزخونه‌ها و هتل‌ها توی پاریسه و اینکه چجوری سلامت افراد توی این مکان‌ها تحت خطره. نویسنده و شاعر معروفی مثل دیلویس، جان بوینتون، سر اردوار کنتاگ، جیمز توماس فارس و سیریل کانولی از این کتاب تقدیر کردن. اما انتقادایی هم از این کتاب شد. یه ماه بعد از چاپ کتاب یه رستوراندار و هتلدار زنجیره‌ای به مجله تایمز نامه زد و گفتش که این کتاب خیلی ناعادلانه است و شرایط کار انقدر هم سخت نیست. و اورول توی همون روزنامه نامه‌ای زد و جواب اون هتلدار رو داد و نوشت: من به قطع میدانم که در هتلی که من کار میکردم مکانهایی وجود داشت که شرایط به قدری بغرنج بود که هیچ مشتری اجازه دیدن آن را نداشت. راستگراهای فرانسوی هم از این کتاب انتقاد کردن و اورول رو متهم به داشتن احساسات ضد فرانسوی یا فرانسوفوبیا که توی آلمان و انگلیس اون دوره شایع بود کردن. یه انتقاد دیگه هم که به اورول شد نظرش درباره یهودیای پاریس و شرح رفتارها و اخلاقشونه. خیلی اورول رو متهم به یهودی ستیزی کردن. روزنامه اسرائیلی هارتز بعدها نوشت که اورول دارای یک یهودی ستیزی نهفته تو خودش بوده. امیدوارم که این کتاب رو بخونید و لذت ببرید. لینک فایل صوتی این کتاب توی کانال تلگرامی نیمکت که لینکش توی توضیحات هست قرار داده شده. اینجا کانال یوتیوب نیمکت، ما تو این کانال کتاب معرفی میکنیم، فایل صوتیشو در صورت موجود بودن توی کانال تلگرامیمون قرار میدیم و هدف ما ارتقای سطح فرهنگی جامعه است. خوشحال میشیم اگر انتقاد یا پیشنهادی دارید حتما توی کامنت ها به ما بگید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.